دوستان عزیز دوباره خوش آمدید. ادامه برنامه افطاری هست و همچنین سفره افطاری. همونطوری که هر شب گفتیم، لحظات ارزشمند و لحظات خاص از روز هست، یعنی وقت قبولی دعا. اندکی مانده تا این که ماه مبارک رمضان بخیر تمام شود و با این ما خداحافظی بکنیم. پس بنابراین روزهای باقی مانده را و مخصوصا همون لحظاتی که دعا پذیرفته میشه و قبول میشه و رد نمیشه، او لحظات را باید که غنیمت بشماریم و غنیمت بدانیم و از اون لحظات استفاده بکنیم. خوش آمدین. خوش آمدین. جزاکم الله خیرن. بفرمایید افطار کنین. بفرمایید. افطار بکنین. خیر گرفتن. ما گرفتن. ماجو جان تشکر از خودت. غذا هم مثل همیش دیگه. تو غذای نامیز. درویش. تک بیت است، میگه همه جا قصه دیوانگی مجنون است، هیچ کسی را خبری نیست که لیلی چون است. قربانتان شکران مهمان ما را در برنامه خوش آمدید. بگیم خدا کنه که غذاهای ما مورد علاقه شما قرار بگیره. نوش جانتان وقت خوش، افطار خوب باشه. حاجی صاحب خوش آمدین. شما نام خدا اعظم بسیار خوبیش. همین لحظه که میفهمید که سب خوشب که از آنهای حرمین بود، ولی امی که شما از آن داده میرفتین، ما اگرچه مصروف افطار بودیم ولی حال و هوای هم اونجا بود. قربانتان زنده باشید. همیشه وقتی که مؤذن حرمین که به اذان شروع میکنه، همی یک نوع کشش خاصی در او از آنها وجود داره و امشب شما ایره تازه کردیم و ما واقعا لذت بردیم. میشه بگوین که تقلید کردین یا در اونجا بودین؟ چه قسم؟ والا صاحب ما خو تقریبا بسیار وقت میشه که در مسجد خود آزان میدم. خب نام خدا. مؤذن مسجد خود هستم در نمازهای شام. بسیار. و شرکت ساختمانی دارم خودم، یک تجار هستم. بسیار. کمپانی های کنکریت داریم و نظر به شوقی که دارم میخواییم که همیشه امروی ری سفیده باشم در مسجد و همی سبت در مدینه منوره. بله. چون ما یک صبح بود که آزان داد، یا آزان صبح است، آرام است، بسیار گریه کردم. دیگه بعد از امیر در یوتیوب سرچ کردم، به امیر سبت خدا یار سبت. نام خدا بسیار خوب به امیر تو دقیق رفته. قربانتان زنده باشین. بسیار خوب کپی کردین. خداوند بازم خیر و برکت بیشتر نصیب. زنده باشین. تشکر از شما که ما رو دعوت بخیر باشید. تشکر میکنم و همچنان تشکر از حمایت کننده های برنامه ما. کیفیت از آن سوپرکلاست. سوپرکلا بزرگترین صادر کننده نوشیدنی های غیر الکلی در کشور و همچنان تولید کنندش. بله. جوس پارادایس هم میتونید استفاده بکنین. جوس پارادایس قوت زندگی و تازگی قلب است. در وش واجش میتونید شما استفاده بکنین. و به خاطر اینکه کیفیتش بالاست، بسیار محکم کاری میشه. ما ناگزیر باید ایره همراه پنجه باز بکنیم. خوب است که استاد محکم کاری میکنن، اگر نه گازش بیرون میشه و کیفیت خودش عدد میتن. بله دقیقا، یکی از انواع کیفیتشون همیست که محکم کاری، یعنی کارهای بسیار خوب انجام شده. خب جناب درویش، صحبت ها رو با شما بیشتر ادامه میتیم، همون قسمی که در جریان گرفتن غذا هم هستین. از فعالیت های ماه مبارک رمضان تان صحبت کنین. کدام فعالیت خاصی بود، خاصی داشتین یا برای هموطنان ما یا در نزد خودتان؟ دازه به تست پکتو بایم. واو دیر شد. زی آدوان کم تسته چه از مو ملی جبو در پکتنه برخیم چه پوشی در افغانستان در سودگر و سراسری سادیه 2000 غری داری چه سل بلفل تجارتی مال نه خارج نه ورده وی او پمدغه د رمضان مبارک میاشت که هم دوی په افغانستان کې د زینو مشکلاتو د حل په خاطر چې دغه جمله نه د ګمرکی تعرفو لوړولو چې د دوی پولاند یو خند ګرځیدلې، یعنی له یو کال رئیس ګمرکی تعرفه له 15% نه دیش او یو درشته لوړ شوی چې دوی د فعالیت د راکدوال باعث شوی او دوی په دې ګیله لري. گرچه داخلی تولید کنیم که وای چی مو خود کفایو، خو که په افغانستان که کاربار شروع شي، روزگار شروع وي، اقتصاد خود درگی مشکل ده چې د بهر نه د ورشه او وسپن نه پرته دوی تکفو کی او په دې امیدوارو چې پراتون کی زموږ معدنونه د استفادې وړ وګرځي او د اسلامي امارات چارواکي وکول شي له بهرنیو هوادونو سره پروتوکول لاسلیک کړي ترڅو زموږ
معدن اوسپری تر څو چې موږ د معدن هغه استخراج جوړ شي چې اوسپنه جوړیږي فولاد جوړیږي او د زړه اوسپنه جوړ شي چې دغه اوسپنه خود خلکو له ژوند حیات سره اوس خود سلوک طبقه پورې رسیدلې تمیرونه که د دې اوسپنه مطمئن نه وي معیاري نه وي او کیفیت په لحاظ لوړ نه وي د رمضان په میاشت کې هم همدغه لیزلې وي چې د رمضان وروسته یا دفتر وروسته که دولت توجه وکړي د دوی ګمرکي تعرفې راټیټ شي چې د دوی تجارت بیا سرسامان ومومي. ډېر ښه درویش صاحب. از آهن و آهنالات در قرآن کریم به عنوان منفعت انسان نام برده شده و انزلنا الحدید فیه بأس شدید و منافع للناس. مواد خام از کجا میارین شما در این قسمت؟ خب شما البته بیشتر خود آهنالات وارد میکنین، با توجه به اینکه شما در یرسه کار میکنین بیشتر میشه که توضیحاتی داشته باشیم که چقدر مثلا در قسمت مواد خام ما به حد خود کفایی رسیدیم، یعنی چقدر قابل دسترس است. اگر چه ما در چند روز گذشته سخنگوی اتحادی فابریکات زوبی آهن هم داشتیم، اونا هم صحبت هایی در قسمت داشتن. بله ریشتی آسیب هم اینجا صحبت های خوب با ما داشتن، مهمان ما بودن. در قسمت دسترسی به مواد خام و منابع آهنی به شکل معلوماتی را بکنین، ما چقدر مثلا دسترسی به ای داریم؟ استاد گرامی، مبتنی بر توضیحات شما باید یاد آوریم که مواد خام شرکت های تجارتی ما که از خارج وارد میکنند، از ایران و آسیای میانه بالخصوص از ازبکستان، یا از اونجا مواد تکمیل وارد میکنند. یعنی ما در داخل فابریکاتی که ذوب آهن باشه یا ما بسازیم نه، از ما امور تجارتی است. بله از شما امور تجارتی است دیگه. گله هم میشه که اگر جلو فعالیت ذوب تسهیلات فراهم نشوه و فرارای زیاد که مشکلاتی از چالش هست او رفع نشوه، ممکن تکافو نکنند که فابریکات ما داخل کار میکنیم. برای زیام استخراج آهن که از معدن باشه نیستند، از آهنهایی که به اصطلاح کبال میگندش یا آهنهای فرسوده است از او استفاده میکنند. ما به اون منابع ضرر داریم یا به اون باید دسترسی پیدا کنیم که از معدن بیاید. اگر قراردادهای شما مثلا قرارداد کمپنی MCC چینایی که مثل اینک قرارداد کرد، یک پروژه بسیار بزرگ است در جهان، دومین پروژه است. اگر همسال هم امریکا پروژه ها قرارداد شود و مشکل استخراج آهن یا مواد معدنی رفع شود، باز ما خوب میشون. در حالی که میلیاردها افغانی اموال تجار ملی در ازبکستان و آسیای میانه همونجا مانده و توانی انتقالش نداره و مستهلکین از او استفاده نمیتونند، چرا که تعرفه بالا رفت، خود نرخش هم بالا میره. بله از غذام بگیرین، آجیش بگیرین از غذام بگیرین، کم کم همین صحبت سرنان شیرین هم است، نه هم نان باشه و هم در کنارش صحبت. وضعیت چطور است فعلا؟ استاد صحبت ها را اگر یک ذره خودمانی تر کنیم، جناب درویش پیشتر اشاره‌ای داشتن در رابطه با اینکه گفتن من شعر هم می نویسم. خب از در این مورد با ما صحبت کنیم. گفت دیگه میگم شعر برات من جون شعر گفتم نمیشه یک شعر دیگه برتون میگم. خب یک دقیقه باشه هم یک دقیقه کمتر از یک دقیقه وقت داریم. می خونم برای خاطر شما و این ولی ما په احترام لاسونه نولی ما په احترام لاسونه ساقی در تا میکر پر جام لاسونه زموږ دلمر رنای ونی ولا زموږ دلمر رنای ولا ولا چرا وګدک تور ما کام لاسونه خدای دې پاغ شوند اور لګوي چې خلی پر د غلام لاسونه را برابر کې سپمې په موږ چې ورته ونی سپ بام لاسونه چې په تو سای کې مو دښمن شراته اوس غوسوی د مال کام لاسونه درویش وکړ خدار پسې درویش وکړ خدار پسې خو ګوت پورته کړ امام لاسونه خو ګوت پورته کړ امام لاسونه کوتا کلمې شما بود. یعنی از خود شما بود دیگه. بله بسیار خوب، بسیار زیبا بود. از آن مهمان همچنان با ما هستن، میریم وقفه، بعد از وقفه دوباره با ادامه برنامه در خدمت شما هستیم.